بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه‌های ایمانی در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته پیرامون مبحث دعا و جایگاه دعا در اسلام سخنانی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. این مبحث با این آیه کریمه قرآن کریم آغاز و شروع می‌کنیم. در واقع الله واحد عز و جل در آیاتی چند در قرآن کریم پیرامون دعا سخن می‌فرمایند. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. کسانی که از دعا احساس بی‌نیاز می‌کنند و یا از روی کبر و غرور دعا نمی‌کنند، اینها در واقع جایگاهشان دوزخ میباشد. و در این راستا احادیث زیادی هم از جانب سرور بشریت علیه الصلاة والسلام ثابت شده است که می‌فرمایند الدعاء هو العباده. دعا به معنای عبادت است. پس میتوان چنین گفت که یکی از انواع و اقسام عبادت ها دعا می باشد. آفریدگار عالم بندگان خودش را به دعا راهنمایی و ارشاد فرموده که تحت هر شرایطی که باشد متوجه خالقتان باشید و از او بخواهید. در این جلسه و جلسات آینده میخواهیم در مورد شروط دعا سخنی داشته باشیم. ببینیم که دعایی که الله واحد عز و جل به اون دستور دادند و دعایی که رسول الله علیه الصلاة والسلام هم به اون ترغیب و تشویق نمودند، حال ببینیم که یک بنده مسلمان چگونه دعا کند و چه شروطی بایستی رعایت کند در دعا کردن، و یا اینکه دعاهایش متوجه چه کسی باشد. اینجاست که در اولین شرط از این شروط بایستی که این عنوان کنم، برای اینکه الله واحد عز و جل می‌فرمایند امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. توجه بفرمایید، امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. چه کسی دعای دعا کنندگان استجابت می کند؟ چه کسی می تواند دعای دعا کنندگان را بشنود و استجابت کند؟ و یکشف السوء، و اون بدیها و اون مصیبتها و اون مشکلات و معضلات را برطرف کند. طبعا که کسی جز الله واحد عز و جل نمیتواند. با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم، یک بنده مؤمن بایستی که جزماً معتقد باشد که هیچ احدی نمیتواند دعاهایش را استجابت کند و هیچ احدی نمیتواند به دعاها پاسخ مثبتی دهد و هیچ احدی نمیتواند مشکلات یک بنده را برطرف کند. پس اینجاست که یک بنده مؤمن بایستی جزماً به این معتقد باشد، بر اینکه فقط و فقط الله ذوالجلال میتواند دعاها را بشنود و استجابت کند و هر نوع گرفتاری و مصیبت و معضلاتی که باشد و مصیبت‌هایی که باشد به فضل و کرمش
برطرف کند و هر مشکلی و دشواری به لطف و کرمش آسان و سهل بگرداند. پس اینجاست که اولین موردی که در دعا بایستی رعایت کرد این است که یک بنده مؤمن به لحاظ عقیده باطنی خودش معتقد باشد بر این که در دعاهایم فقط و فقط متوجه الله واحد عز و جل باشم، لا غیر. در غیر این صورت چنان که به این قبر و اون قبر، به این ولی و اون ولی، به این پیر و اون پیر و به افراد دیگری در واقع رو بزند و مراجعه کند، اینجاست که این بنده مرتکب یک خلاف شرعی بزرگی می شود. الله واحد عز و جل بنده اش را آزاد آفریده است، بنده اش را آزاد آفریده است تا آزاد زندگی کند. اما چنان که یک بنده مؤمن به سمت این قبر و اون قبر برود و به مردگان متوسل شود، یعنی این که این بنده مسلمان در بند و قید و اسارت مردگان در می آید و در خواهد آمد. پس اینجاست که در وهله اول این است که یک بنده مؤمن فقط و فقط متوجه الله واحد عز و جل باشد. مورد دوم این است که زمانی که یک بنده مؤمن میخواهد که دعا کند و راز و نیاز کند، مهم اینجاست که با چه کسی درد دل کند، با چه کسی راز و نیاز کند. اینجاست که سرور بشریت علیه الصلاة والسلام پیروان خودش را راهنمایی و ارشاد می‌فرمایند که دعا و راز و نیاز مختص الله واحد عز و جل می باشد. و اینجاست که بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة والسلام هرگاه که یک بنده مؤمن دو دست خودش را به دعا و راز و نیاز بالا ببرد و از خالقش نیازهایش، حاجتهایش و درخواستهایش را بخواهد، اینجاست که الله ذوالجلال به فضل و کرمش این دو دستی که بالا رفته و از او مسئلت می دارد، از او درخواست می دارد، شرم و حیا می کند الله واحد عز و جل از بندش که دو دستش را صفر و خالی بازگرداند. ان الله یستحی ان یرفع عبده یدیه و یردهما صفرا. توجه فرمایید، ان الله یستحی من عبده اذا رفع یدیه یدعوه ان یردهما صفرا. الله واحد عز و جل با این عظمتش به لطف و کرمش شرمش می آید بر این که یک بنده دو دستش را به دعا و راز و نیاز بالا ببرد و استجابتش نکند. پس این دعا و این روایت و روایت های دیگر پیغام مهمی دارند برای یک بنده مؤمن، بر این که از الله واحد عز و جل بخواهد، دعا کند، راز و نیاز کند، اشک بریزد و از او بخواهد هر مشکلی که داشته باشد، هر مشکلی که داشته باشد، هر چقدر که این بنده فکر می کند که این مشکل من بسیار بزرگ می باشد، اما بایستی بداند این بنده مؤمن که این مشکل بزرگ برای الله واحد عز و جل هیچ چیزی نیست. پس هر مشکلی که یک بنده مؤمن احساس می کند که این مشکل من بزرگ است، این مصیبت من بزرگ است، این گناه من بزرگ است، ولی
در ذهنیتش این مورد مهم بسپارد که خدای بزرگتری دارم. توجه فرمایید، هر چقدر که یک گناه، یک مصیبت، یک مشکل بزرگ باشد، ولی بایستی که معتقد باشیم که آفریدگار عظیمی داریم و بزرگتر از این همه مصیبت ها و گرفتاری ها و مشکلات داریم و می تواند به لطف و کرمش این مشکلات را از بندش رفع و دفع کند. و اینجاست که در واقع همانطوری که عرض شد تأکید بر این می شود، چه در آیات کریمه قرآن کریم و چه در احادیث نبوی که از جانب سرور بشریت علیه السلام ثابت شده است که از غیر الله واحد عز وجل چیزی درخواست نکنید و این عین همان توحید می باشد، این همان یکتاپرستی می باشد و خود باری تعالی بندگانش به توحید و یکتاپرستی چه راهنمایی و ارشاد می فرمایند. این همه پیامبر در طول تاریخ ارسال شدند از جانب باری تعالی برای چه؟ برای اینکه مردم را به توحید دعوت کنند و از هر گونه شرکیات و خرافات نهی کنند. ان اعبدوا الله، پیغامی است ربانی برای تمام پیامبران. ان اعبدوا الله، اینکه فقط و فقط الله ذوالجلال پرستش کنید. واجتنبوا الطاغوت، و از طاغوتیان، از شیاطین انس و جن پرهیز کنید. پس توجه بفرمایید که یکی از شرطهای مهم استجابت دعا و اینکه دعا نزد پروردگار پذیرفته شود این است که یک بنده مؤمن عقیده سالمی و پاکی داشته باشد، عقیدهش به شرکیات و بدعتها و خرافات را آلوده نکند. از این رو رسول الله علیه السلام در یک روایتی بسیار جالب می‌فرمایند: اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. توجه فرمایید، پیامبر علیه السلام پیروان خودش به این امر مهم عقیدتی راهنمایی و ارشاد می‌کند. این امر بسیار مهمی است که یک بنده مسلمان عقیدهش پاک باشد و سپس دعا کند. اذا سألت فاسأل الله، یعنی اینکه هر وقت دعایی داشتی، راز و نیازی داشتی، مسئلتی داشتی، درخواستی داشتی، فقط از الله ذوالجلال بخواه، از هیچ احدی غیر از الله درخواست نکن. چرا که به عنوان مثال زمانی که انسان مسلمان یک مشکلی داشته باشد که اگر هم به هم نوعان خودش به احدی هم منتقل کند، برای او هم بازگو کند، خب مسلماً که این شخص نمیتواند تو را کمک کند. پس دو مورد داریم در این زمینه. یک سری مسائلی داریم، اتفاقاتی پیش میاد که بله ممکن است یک انسانی از هم نوعان خودش بخواهد کمکی درخواست کند، چرا که این موارد در دسترس بشر هستند. به عنوان مثال یک انسانی یک ماشین خودش، یک دستگاهی که داشته باشد، دستگاه کامپیوتری و الی آخری، الان خراب باشد، خب میتواند این شخص به یک شخص دیگری که حرفه‌ای باشد، مکانیک باشد، استاد باشد، در این مجال خبره داشته باشد، میتواند به او متوسل شود، از او بخواهد که این دستگاهی که الان تعطیل شده، خراب شده، اون را چه درست کند. در این مورد
اشکال شرعی نیست، چرا که این امور دنیوی، اموری که هم نوعان بشر به یکدیگر میتوانند به یکدیگر چه کمک کنند. اما یک سری مواردی که هیچ احدی نمیتواند این مشکل را رفع کند جز الله واحد عز وجل. و اذا مرضت فهو یشفینی. زمانی که یک بنده مؤمن مریض می شود، بیمار می شود، اینجاست که این انسان بیمار به پزشک مراجعه می کند. حال این پزشک سببی بیش نیست. توجه فرمایید، این پزشک، حتی خود پزشک برای بیمارش شرح میدهد، توضیح میدهد که من برای تو در واقع درمان میکنم، علاج میکنم، آزمایشی میگیرم و الاخری و در نهایت دارویی تجویز میکنم. اما این که خوب شدن، بهبود یافتن دست این پزشک دیگر نیست. چه بسا پزشکانی داروهای تجویز میکنند و بیمار استفاده نمی کند و چه بسا هم بیمارانی چه استفاده میبرند. پس اینجاست که همین بنده مؤمن برای بهبودی خودش، شفای خودش بایستی چه دعا کند از الله واحد عز وجل که یا الله مرا بهبود بیا، مرا شفا بده، یا الله این پزشک و این داروها سبب شفای من قرار بده. توجه فرمایید که این داروها همه و همه سبب هستند. و یا اینکه مورد دیگری برای یک فرد مؤمنی مصیبتی پیش میاد، گرفتاری پیش میاد، اینجاست که این انسان بایستی که متوجه الله واحد عز وجل شود و از او درخواست کند که این مشکلش را حل کند، این مشکلش را درمان کند. پس در نهایت این مبحث عرض کنم که با توجه به این روایت و اذا سألت فاسأل الله، این که یک بنده مؤمن ورد زبانش چنین باشد که فقط بگوید یا الله و فقط از الله بخواهد که مشکلاتش را درمان کند. اجازه بفرمایید همین مبحث همین روایت و اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.